بچه آقا حالتون چطوره؟ خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه. بچه‌ها توی این ویدیو اومدیم دو تا اتچمنت خدا ورزیدن جدید بدم بهتون. یه دونه که 117 یه دونه هم کریمه. لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره. 16 ثانیه اینترو رکورد گینس زدم. برو سراغ ویدیو رفتم. خیلی خوبه. خب آقا حالا جدی از اون اینترو بگذره، اونقدر سری اینترو گرفتیم. اومدم یه اتچمنت کریم بدم بهتون. یه دونه اتچمنت 117 جفتشون 117 که ایمبات خالصه. یعنی ببین خیلی تمیزه 117 کارمم واقعا اصلا بالاتر بزنید دیوان شاته. بریم ببینیم آقا. بریم یه هایلایت از دو سه تا بازی اتچمنت ها وسطشون دادم بهت. یه چند تا ویدیو از اتچمنت ها گذاشتم. بریم آقا. اینجا یه یزید رفته بود تو خونه وایساده بود. نیم ساعت منتظر بودم بیاد بیرون، نیومد. آخر من نید انداختم رفتم بالا دو تا گرگ وایسادم. یه دونه تو بخور، یه دونه هم تو بخور. بی تربیت کم نکن. یه فینیشر بخور، ادب شی. بی تربیت یه فینیشر بخور، یه فینیشر بخور. بی تربیت. آقا چی بگم الان چی بگم؟ یادم رفت چیز. اوه فایت سنگین یارم زدن. بزن آقا محمد. 11 تا سفید بمیر دیگه. یزید نمیمیره. یه آرمور بزنیم یارمون رو ببینید کرد. مهم نیست اصلا. یارمون رو ول کن. اوه مومنت بروکن همشو میسازم. بزن دیگه. اوه رفت دیگه بود تو بی‌تربیت. سگا رو ول کن. سگا منو ول نمی‌کنن آقا. سگا کشتم منو به قرآن. ولم کن یزید. داشتم میمردم بخورم. سوار ماشین شو. فرار و برقرار. برگشتیم به بک‌گراند قبلی و ویدیوهای فیفا این ور بک‌گراند. حالا ماشین گرفتیم فرار و برقرار. این اتچمنت جارم است. ببینید این یزید کاور شات نخورد. یه دونه زدم 230 تا دمیج. آرمور 200 هم داشته. یعنی واقعا اینقدر تمیزه. یارش همین بالا وایستاده. بریم بالاتر یارش ببینم گنده اینجا چیه. اینو کلاسو بزن یزید. بله کلاسو میزنیم. یه شات دیگه. بوتو ببینم بی تربیت. بله یارمو میزنه. 117 هم داره. خطشو میگیریم. لای بوتا همچون گرگ لای بوتا کمپیده بود. چند تا شات زدیم. وینو بگیر ببینم. اتچمنت کردمه اینه. ببینید خدای موومنت رو ببینید. یه شات میس. یه دونه باز اینا کردمه اینا ها. خیلی تمیزه کردمه. خیلی تمیزه آقا. این یه تک اسکواده. خیلی خوشگله. نه این نیست. این نیست اشتباه شد. آقا امیرو با کوشکا لجند هیپ فایر میکنم. هدشو میزنیم. AFK بود بنده خدا. اینجا گرگ اونجا خط یه کلاسو میزنی رو هوا. الله ببینم بابا بی تربیت. متولد 88 2 سال از من بزرگتر از خودم زدم. کیار قاطی کردم من چی. 117 رو ببینید. این یزید داشتم رو هم رفتم. یه دونه اسنایپ زد بهم. سکته کردم. میریم آرمور پر میکنیم. یارم یکم فایت بده. یار بدبختمون داره برای زندگیش میجنگه. اون وقت من اینجا در آرامش دارم آرمور میزنم. برمیگردیم میگیریمش. بگیر روش یزید رو ول نکن. ای بمیر دیگه. بله که میزنیم. قدرت 117 دیدیم. این بات خالصه به قرآن. این کلاس فشاری آقا بر ندارید. این کلاس رو بر ندارید. بابا رو مخم میره این کلاسه. بله این میبینید الان من نمیتونم بزنم طرفو. این 117 رنج دورش یعنی خیلی دورش یکم ضعیفه. میگم مثلا این رنج رو چقدر بد میزنه. این رنج خیلی بد میزنه. رنج نزدیک هم بیفایرش خیلی بده. میبینید خیلی بد میزنه ولی رنج دورش یکم ضعیفه. رنج دورش اونقدر خوب نیست. میبینید رنج دورش ایمباتش اونقدر خوب نیست. میزنه یعنی خیلی دیگه باید ایمتون خوب باشه که رنج خیلی دوره بزنه. میگم که با لیزر دارم میفتم تو چشم مخم. کور شدم دیگه نمیبینم چیو. بله اینجا هم که لوت میکنیم. کیارن برمیداریم. شاید
چیز شد پینگ یارمون رفت آقا چه کلن داریم آقا کلن داریم هر کی خواست بیاد فکر نکنم کسی بخواد بیاد این یزید یه تیر بود یارم زد یزید ول کن یه تیرش کرده بودم بچه این اسکین من ببینید خیلی از این اسکین خوشم میاد این همین اسکین چیزه خیلی خوشم میاد ازش یعنی با اینکه من 2 تا اسکین چیز دارم میتیکی دارم ولی خیلی این اسکین خوشگله اینم یه تک به اسکواد حرفه‌ای با مغز بازی از مغز نداشتم استفاده کردم یارم تک به 2 موند گفتم بذار فایت بده یکیشون همچون گرگ پیدا کردم زدمش اسمش هم گرگ ولف اکبر گرگو زدیم میایم اینجا یکم لوت کنیم یکم اسکواد چیز بشن بیام شاید تگ یارشون خواستم بگیرم یکم هم آرمور بزنیم آرمور نداریم یکم آرمور بزنیم حالا میایم اینجا میبینیم یک یزید داره چیپر رو میزنه بزنش دیگه یزید مدیک میزنی یزید میزنه رفتی کمپیزه اونجا من رو بزنی کاور بده بیا کاور میادی الان نمیمون کاور میدادی شاید اسکوادتون مایک نمیشد یکم هم فینیشر بخور مایک تو رو آرگوداشو فینیشر بخور فشاری بعد اینجا دیدم یکی دیگه هم داره از این ور میاد گفتم بذار برم یکم کاور بگیرم این 2 تا فایت بدم با هم من یهو بیام چیز کنم MG42 هم که یکی از بهترین گاناست واقعا میگیره ول نمیکنه دیدم رفت تا اینا رو بگیره لازم نمیمیره بابا فشار دارم میخورم بمیر آقا بمیر دوباره دمیج شد با دلالی بینم بیتر بیاد نمیمیری اینجا فشار یعنی این ویدیو رو فقط به خاطر فشارش گذاشتم من اومدم دم 2 نفر تو وایس دادم منتظر منم خط منو گرفتن اینا ببین چند تا شات خورد یه دونه بله میسای عالی بله 2 تا شات خورده 3 تا شات خورده نمیافته 3 تا شات 4 تا شات کیلامو دزدید فشار اینجا 117 رو ببینید چقدر بد میزنه یکی دیدم اینجا واسه یه دونه میزنه ریپ فایر آقا جواد بود تو همین 117 شوخی نداره دیدم اینجا خواستم اون 2 تا رو بزنم ببین چقدر دمیج خورده میبینید رنج دورشو باید آروم اینطور بزنید رنج دورشو بگیرید میره من ایمش میره لگدش تو رنج دور بده یادم 2 نفرم اومدن یارم هم دیوار شد اومد یزید میخواست یارم رو بزنه بود تو ببینم میبینید 117 رو واقعا نه آتشمنتشه خیلی تمیزه 117 خیلی تمیزه تا صبح بخوام بگم بله اینجا ببینیم رفته تگ بگیره یزید ما اومدیم بالا کوه که هاگران رو بگیریم اون یزید رفت چیز بگیره این چرا کنم قدرت دارم یادم یکی دیگه اومد دم رفت کیم بوده از کیل من رو میدازی بخواب ببینم بیتر بیاد کیل من رو میدازی صدام فکر کنم مزخرفت اومد تو ویدیواره اینو من دستم میگیرم اینو گزارشگر از برد بله اینجا یه باس دیدم نگو انمی بود بعد بنده خدا بودم تازه دانلود کرده بود بازیو و شما ابوالفضل یه کمی بالا وایستاده بود یزید ما آخرتر زدیم ولی ویدیوشو نذاشتم این 2 تا یزیدم پرواز داره میکنه انمی قیده من پرواز میکنه قدرت ایمو میبینی ایم بات دارم من چیترم خب اینجا هم دیدیم یه مکانیک رو هواست یزید مکانیک اومدم بزنمش خودش رفت تو عمرم اینطوری زایی نشده بودم بود دو لابی 117 شوخی نداره بود دو لابی ببینم خب بچه‌ها اینم بود از این ویدیو امیدوارم از اتچمنت ها و ویدیو خوشتون اومده باشه تا یه ویدیو دیگه فعلا